سلام رفقا، من بابکم و اینجا مکزیکه. من و همسرم شادی چند ماه پیش تصمیم گرفتیم که مهاجرت بکنیم به مکزیک. شاید براتون عجیب باشه که این همه کشور، چرا مکزیک؟ باید بهتون بگم که مکزیک برای ما نه تنها یک کشور، بلکه یه دنیای دیگه است. یه دنیا پر از زندگی، پر از رنگ و پر از صدا. و جالبتر از همه اینا اینه که مکزیک برای ما بهشته. مهاجرت برای ما تصمیم آسون و سریعی نبود. ما خیلی وقت بود به این فکر می‌کردیم که یه بار به دنیا آمدیم و یه بار زندگی می‌کنیم. به نظرم انسان‌ها باید بتونن روی کره زمین محل زندگیشون رو خودشون انتخاب کنن. کاش این مرزا نبود واقعا. ما تو ایران یه زندگی داشتیم، کار، خانواده و یه عالمه رفیق خوب. ولی یه صدایی توی سرمون میگفت اینجا ته خط نیست. هنوز یه عالمه جای مختلف تو دنیا هست که باید ببینیمشون. ما همیشه عاشق رنگ بودیم. رنگ طبیعت، رنگ لباسهای مردم و رنگ زندگی. همیشه دلمون میخواست جایی زندگی کنیم که آدما توش بخندن، بچه‌ها توی کوچه بازی کنن و بوی دریا بیاد و هوا همیشه بوی تابستون بده. جایی که شباش با صدای موزیک پر بشه و روزاش با صدای پرنده ها. جایی که بشه نفس کشید. و ما چون عاشق طبیعت، عاشق دریا، عاشق ساحل و عاشق تابستون بودیم، مکزیک برامون یه بهشت بود. یه بهشت واقعی با 1000 رنگ، با آدمایی که شاید زبون اونو نمیفهمیدن ولی با دلهاشون ما رو بغل میکردن. ولی چرا مکزیک؟ مکزیک برای خیلی‌ها ممکنه یک کشور پر از کلیشه باشه. کارتل، تاکو، تکیلا. ولی مکزیک برای ما یه تصویر رنگارنگ بود. از دریا، درخت، آفتاب، رقص، غذا و یه آدمایی که شاید هیچی ازت ندونن ولی با لبخند بهت میگن هولا آمیگو. ما مکزیک رو انتخاب کردیم چون دنبال زنده بودن بودیم، نه فقط زنده موندن. چون دلمون میخواست توی یه جایی زندگی کنیم که مردمش با دلاشون زندگی میکنن، نه فقط با تقویم و برنامه ریزی.
و یه اتفاق بی‌نظیر برای مایی که عاشق تابستونیم اینه که اینجا تابستون کوتاه نیست، اینجا کلا تابستونه و مکزیک برای ما شد یه تابستون همیشگی با موزیک، با نخل، با آدمایی که لبخند میزنن حتی وقتی هیچی تو جیباشون ندارن. اگه دوست داری توی این مسیر با ما همسفر باشی و جاهای مختلف رو تو مکزیک ببینی، حتما چنلمون رو سابسکرایب کن، چون قراره ویدیوهای بیشتری از غذا، رقص و زندگی واقعی تو مکزیک برات بسازیم. پس فعلا تا ویدیو بعدی، آدیاس.